خب تا اینجا کار یک سری توضیحات اولیه خدمتون ارائه شد. مدرکی که ما تقدیمتون خواهیم کرد انشالله مدرک حضور هست و با حضور فعال انشالله تقدیمتون خواهد شد. یعنی شما میتونید فیلم ها رو به صورت آفلاین هم از طریق کانال تلگرامی مطلب هاوس یا خانه مطلب و هم از طریق سایت جاست ایژوکیشن که من جفتشو براتون میذارم. حالا ما اینتر اسکرین کنیم، این رو هم ببندیم. اگر جایی در صدا و تصویر ما مشکلی بود لطفاً به ما اطلاع بدید. داشتیم خدمتتون میگفتیم شما میتونید فیلم ها رو هم از طریق کانال تلگرامی مطلب هاوس به این آدرس و هم از طریق سایت جاست ایژوکیشن تو قسمت کارگاه ها، حالا چه این بالا چه این پایین فرقی نمیکنه. من افتخار نویسندگی بخش مطلب این سایت رو دارم. میتونید از اینجاها دریافت بکنید. اینها معمولا فیلم هاش روی سرور ایرانه. اگر مشکلی داشتید برای دانلود میتونید از اینجا استفاده کنید و علاوه میتونید از کانال مطلب هاوس هم استفاده بکنید که ما چیزهای دیگه ای رو هم اینجا براتون قرار میدیم. حالا این کارگاه نیاز به پیش نیاز داره یا نه؟ من شاید آشنایی خوبی با مطلب نداشته باشم. ما پیش نیازهاشو پیشتر براتون ریکورد کردیم و همینجا براتون قرار دادیم. ببینید اینجا فصل اول، فصل دوم، فصل سوم. مثلا همین فصل اولشو که من براتون باز بکنم انشالله که اوکی باشه. بعد ببینید یک سری فیلم ها اینجا براتون رکورد شده. بخش اول توضیحاتش هم قرار داده شده که در هر فیلمی چه چیزی بیان شده. آنچه که ما امروز بهش اشاره میکنیم اینه که اصلا پردازش تصویر چیه و چرا باید ازش استفاده بکنیم و چه کاربردهایی داره. اما انشالله در جلسه بعدی که فردا هست، اگر آشنایی کمی با مطلب دارید یا فکر میکنید که نیازه که یکمون پایه ها قوی تر بشه، میتونید فصل 1 و 2 رو نگاه بکنید. فیلم ها معمولا حجمش 30 دقیقه هست دیگه، بیشتر ما سعی نکردیم باشه تا شما هم خسته نشید. پس حتما روی حضورتون حساس باشید، چرا که ملاک اصلی ما حضور شماست. تمرین هاتون هم به 3 بخش تقسیم میشه. 1 بخشی که آشنایی ندارید، 2 کسی که درس برنامه‌نویسی کامپیوتر رو گذرونده و در حال گذروندنشه. صدا نیست؟ دوستان لطفاً به ما فیدبک بدید. هست؟ صدا هست؟ بله بله. خب انشالله که درست میشه. داشتیم عرض میکردیم خدمتون تمرین ها به 3 لول تقسیم میشه. آنچه که ما از شما میخوایم اون لول عادیه. اون لول های بیشتر رو دیگه شما میخواید اگر این کارگاه براتون مفید باشه خب تشریف میبرید اون سطح بالاش رو هم حل میکنید، یا اگر مشکلی داشتید از ما میپرسید. چون حجم تعداد نفراتی که در کلاس حضور دارن زیاد هست، ما یک چیزی حدود 100 نفر 97 نفر فکر میکنم ثبت نامی داشتیم. لطف فرمایید که سوالاتون رو تا حد امکان در تلگرام مطرح کنید، در همون گروهی که براتون تشکیل شده. سلام، خوش آمدید. و حالا اگر در جایی سوالی براتون پیش اومد که فکر کردید ممکنه عرضم به حضورتون فیلم ریکورد شده و قرار میگیره، تا اینجای کار هنوز اشاره خاصی به مطالب درسی نکردیم. اگر فکر کردید که سوالتون بعداً یادتون میره مشکلی نداره، بنویسید توی چت روم و حالا یکی از همکاران ما به ما اطلاع میدن که اگر ما متوجه نشدیم به ما اطلاع میدن که سوالی هست. خب اگر اوکی هستین با نام و یاد خدا بریم سراغ کارمون. بله، سایتی که فصل اول دوم گذاشتیم سایت جاست ایژوکیشن هست، سایت صرفاً آموزش که مطالب رایگان خوبی داره، میتونید ازش استفاده بکنید حالا در هر حوزه‌ای که هستید، هم مطلبش هم چیزای دیگهش بد نیست. مثلا ما خودمون برای همین کارگاه اومدیم از این
نرم افزاری که اینجا طراحی کردیم داریم استفاده میکنیم، اینکه جمع کننده سرعت های اینترنت هست که الان به مشکل نخوریم. از اینجور چیزا زیاد داره، حالا یک چکی بکنید بد نیست. آره خیلی خوب. یکی از مراجع اصلی برای بحث DIP کتاب آقای گونزالز هست که ما نسخه رو از این رو یا همین نسخه رو که جدیدترین نسخهش هم هست براتون داخل تلگرام بارگذاری کردیم تو همون خانه مطلب، میتونید اون رو دانلود بکنید. حالا من فوروارد هم میکنم. ما هدفمون این نیست که سایت یا کانالمون رو تبلیغ بکنیم و شما رو ملزم بکنیم به اینی که اونجا عضو باشید و حالا برای ما چه منافعی مثلا داره. نه، اگر صلاح دیدید و مطالبش مورد پسندتون بود میتونید عضو بشین، ولی غیر هیچ اجباری نیست. خب که حتما انگلیسی هاتون هم همه خوبه، سطح کلاس سطح خوبیه، ما دانشجو دکترا زیاد داریم، دانشجو کارشناسی ارشد زیاد داریم. دیگه ما عرضم به حضورتون عذرخواهی میکنیم از اون دوستانی که یه مقداری پایه هاشون قوی تره، ما میایم یک سری بدیهیات رو براشون مجدد بازگویی میکنیم. انشاءالله که ما رو حلال بفرمایید. خب در فصل اول ما سراغ مقدمه میریم، این که اصلا پرداش تصویر چیه، چرا ما باید ازش استفاده بکنیم و چه جاهایی کاربرد داره. این یک فایلی هست که مربوط به درس یادگیری ماشین و بینایی ماشین هست، متعلق به استاد ما آقای دکتر منیمی زاده. افتخاری است استادی چون ایشون داریم و همین برای شروع عالیه. ما همین رو عرضم به حضورتون برای بحث مقدمه و حالا فایل های دیگر رو برای بحث مقدمه انشاءالله در خدمتون هستیم. خب کتابم که گفتیم خدمتون، کتاب آقای گونزالز. ببینید دیگه اینجا ما تصویرمون فرق میکنه، کتابی که ما استفاده میکنیم به این صورت هست. این نسخه های قدیمی ترشه، نسخه‌ای که ما داریم نسخه جدید ترشه. اگر شما بیاید سرفصل های این کتاب رو نگاه بکنید میبینید که یه مقداری از اون سرفصل های ما بیشتره. ما تا فصل 12ش بهتون میگیم، این 2 تا فصل اضاف هم داره. این 2 تا فصل اضاف خب ببینید مثلا داره درباره دیپ لرنینگ صحبت میکنه. ما تا شبکه عصبی رو متوجه نشیم، خواهش میکنم صحبت کردن درباره دیپ لرنینگ راه به جایی نمیبره. انشالله بعد از این کارگاه که ما میخوایم روی پردازش تصویر و بینایی ماشین انشالله صحبت بکنیم، سراغ بحث شبکه عصبی و دیپ هم خواهیم رفت. حالا کیش رو دیگه خدا میدونه. بله، فایل ها رو هم در همون کانال و در همین سایت قرار میدیم. اگر باز هم مشکلی بود میتونید با ما ارتباط بگیرید. اون رزومه‌ای که من براتون گذاشتم راههای ارتباطی با من هست، شماره همراه هم اینها هست، میتونید با ما ارتباط بگیرید. خب تصور کنید که عرضم به حضورتون شما بخواید یک جایی رو، حالا یک تصویری رو یا یک مکانی رو بخواید توصیف کنید. اوکی، ارزش یک عکس از هزاران کلمه بیشتره. ببینید یک عکس ساده رو شما در نظر بگیرید، ما همین عبارت عکس رو سرچ کردیم و میخوایم با همین پیش بریم. فرض بکنید مثلا این تصویر، میخواید این رو توصیفش بکنید. این ماشین از این مدل به این صورت ایستاده، با این چرخ‌ها، این شخص با این مثلا استایل بدنی، با این شلوار، با این پیراهن، اون ماشین دیگه کنارشه. یعنی شما مجبورید هزار کلمه رو به کار ببرید تا تازه اون شخص مقابلتون یک دید نسبی داشته باشه. اینی که ما اینجا گفتیم ارزش یک تصویر میتواند بیش از 1000 کلمه باشه، سخن بی جایی نیست. و در واقع اگر شما کمی بهش بیاندیشید میبینید که همینه. خب این تصاویر نیازهای ما به حسگرای مختلف رو هم برطرف میکنه. فرض بکنید شما میخواید ورود و خروج افراد رو چک بکنید و چیزی به نام دوربین ندارید که تشخیص چهره بدید. چه راههایی میتونید پیشنهاد بدید؟ برگردیم. فرض کنید تشخیص چهره نمیتونید انجام بدید. چه راههایی میتونید پیشنهاد بدید؟ که مثلا آقا یا خانم فلانی وارد شد یا آقا یا خانم فلانی از این شرکت خارج شد. ما یکم شما رو به چالش بکشیم. اثر انگشت، بله. کارت پرسنلی، بله. آیدی،
کد ملی، چیزایی که یونیکن. درسته؟ مثلا قرنیه چشم، مثلا نوع راه رفتن، درسته، مثلا عصب‌هایی که توی دست طرف وجود داره. اما یکی از ساده ترین راه ها، بله، یکی از ساده ترین راه ها همین بحث چهره هست که حالا ما در ادامه اینها رو داریم. یعنی ما این فایلی که اینجا داریم، یکی از دلایلی که انتخابش کردیم اینه که کامله و توضیحات خیلی خوبی داره. حالا ما به این بسنده نمی کنیم، تصاویر دیگه و فایل های دیگه هم داریم براتون و اینا همه در اختیارتون قرار خواهد گرفت. خب شما وقتی که از خودتون عکس میگیرید، حتما اینو دیدید دیگه، اینستاگرام، تلگرام، اینها حتما دیدینش. وقتی از خودتون عکس میگیرید، این عکس یک سری عملیات‌های روش انجام میشه. میخواین عکس رو خوشایندترش بکنید، میخواید مثلا اون چین و چروک صورت برطرف کنید، خال اضافی اگر هست برطرف بشه، بک‌گراندش اگر حذف بشه. دارید تصویر رو خوشایند میکنید، یک چیزی که زیباتر به نظر برسه. اما در حقیقت شما دارید اطلاعات تصویر رو از بین میبرید. درسته؟ حالا چیزی که ما در پردازش تصویر میخوایم استفاده بکنیم اینه که عرضم به حضورتون، یک، اطلاعات حفظ بشه، اطلاعات تصویر. مثلا شما عکس یک تومور سرطانی رو دارید، عکس یک منطقه لاجستیک مهمی رو دارید و نمیخواید اطلاعات خوشایند بشه، میخواید واقعا همون چیزی که هست بمونه و بتونید یک سری ویژگی های خاص رو از اون تصویر استخراج بکنید. حالا این ویژگی های خاص چی میتونه باشه؟ این ویژگی های خاص چی میتونه باشه؟ ما در ادامه بهش اشاره میکنیم و اینجا هم گفتیم. و یک هدف دیگه هم که پردازش تصویر داره اینه که حجم اطلاعات کم بشه. یعنی چی؟ یعنی نه کیفیت از بین بره، نه عرضم به حضورتون حجم زیاد باشه. یک جوری حکایت هم خدا هم خرماه. درسته؟ خب حالا ما چرا میگیم تصاویر دیجیتال؟ معنی دیجیتال چیه؟ اگر با دروس مهندسی آشنایی باشید میدونید که 0 و 1 رو میگن اساس مفاهیم دیجیتال، یعنی هست یا نیست. درسته؟ تصاویری که ما میگیم تصاویر دیجیتالن، اینها هم یعنی چی؟ یعنی مقادیری که میتونن داشته باشن مقادیر صحیح هستن. خب این مقادیر چطوری لحاظ میشه؟ یعنی چی مقادیر صحیح؟ تصویر مقدارش کجاش هست؟ فرض بکنید من یک تابعی دارم، میخوام اینو عرضم به حضورتون کوانتیزه بکنم. این یک تابعی هست، این نمودار زمانم هست، اینم حالا میگیم نمودار وای هم هست. من اگر اینو بخوام کوانتیزه بکنم، خب میگم آقا این بخشای مختلفی که میتونم در نظر بگیرم یا نرخ نمونه برداری که دارم، این هم بخشای اون محور عمودی. و بعد مثلا اگر اینو امتدادش بدم به این نقطه خواهم رسید. حالا ما اینجا با یک رنگ دیگه براتون بگیم که بهتر دیده بشه. به این خواهم رسید، به این خواهم رسید. درسته؟ این معنی و مفهوم کوانتیزه کردنه و دیگه شما این خط رو به عنوان مثال ندارید. حالا این کلی پاک نمیکنه و فقط این نقاط رو دارید که حالا برعکس اینم اگر بخواید عمل بکنید بهش میگن فیتینگ. یعنی فرض بکنید شما یک سری نقاطی دارید، میخواید بهترین خط گذرنده از این نقاط رو داشته باشید. به این میگن فیتینگ. به اینی که این خط رو تبدیل به چند نقطه بکنید میگن گسسته سازی. درسته؟ مثلا میگن 10 بیته. یعنی چی؟ یعنی اگر شما یک شکل سینوسی ساده رو در نظر بگیرید، این هر بالا رفتنش رو به 11 قسمت تقسیم میکنه یا هر پایین اومدنش رو به 11 قسمت تقسیم میکنه. تصاویری که ما داریم 8 بیته. یعنی چی؟ یعنی مقادیری که میتونه داشته باشه از 0 هست تا 255. چرا 255؟ مگر 2 به توان 8 نمیشه 256؟ درسته؟ 2 به توان 8 میشه 256 عدد.
دقت بکنید 256 عدد. اما خود صفر هم یک عدد دیگه، پس ما اینجا 256 تا عدد داریم، اما آخرین مقداری که داریم 255 هست. حالا معنی این دیجیتال سازی چیه؟ ما الان گسسته سازی رو گفتیم. این دیجیتال کردنه همینه، یعنی ما در دو بعد میایم این رو گسسته میکنیم. اونی که فقط بگیم گسسته یعنی فقط مثلا مؤلفه زمانمون گسسته میشه، این مؤلفه دیگه‌مون آنالوگ میمونه، این پیوسته است. ولی اگر هر دو نمودار یا هر دو محور گسسته بشن، به این کار میگیم دیجیتال کردن. حالا ما اینجا با دی به اختصار نشون. این در تصاویر چطوریه؟ ببینید به عنوان مثال ما یک تصویر رو اینجا داریم. خب تصاویر در نرم افزار مطلب به صورت ماتریس خونده میشن. حالا اینکه ماتریس چیه و اینا ما در ادامه خواهیم داشت. حالا اگر جای ما اشتباه چیزام داشتیم دیگه به بزرگی خودتون ببخشید، زیادم خطمون خوب نیست، امیدواریم که مطالب بشینه تو مغزتون. خب داشتیم میگفتیم خدمتتون به صورت ماتریسه، اینو بیارید تو همین دستگاه‌های مختصات. ماتریس رو فعلا ولش کنید، ما با اینش فعلا کار نداریم. فرض کنید این یک دستگاه مختصاته که 0 و 0ش اینجایه. این 0 و 0 اینجا 1 2 3 4 فلان، اینجا هم 1 2 3 4 و در ادامه. در واقع این y میشه، این x میشه. این تفاوت مطلبه. ما در حالت عادی این رو میگیریم x، اینو میگیریم y دیگه. تو مطلب اینو میگیره y، اینو میگیره x. یک جابجایی ساده هست. حالا در ادامه اینا رو باز بهتر متوجهش میشید. خب تو مطلب چطوری گسسته سازی میشه؟ ما گفتیم در دو بعد. یکیش اینه که خب ما مقادیر صحیح داریم، مثلا درایه 1 و 1، درایه 1 و 1. و یکی دیگهش اینه که ما مقدار صحیح داریم، مثلا اینجا نمیتونیم بگیم 21 و نیم یا 21 یا 22. اینم در دو راستای مطلب بگیم، یکیش پس شد مکانش، یکیش هم شد مقدارش. اینم همینه، یکیش میشه مکانش، یکیش میشه مقدارش. این زمان پیشرفت میکنه دیگه، شما وابسته به زمانید که میخواید با زمان پیشرفت بکنید یا نه. بله ما گفتیم کوانتیزه کردن و گسسته سازی چه مفهومی داره. اگر منظور گسسته سازی باشه یعنی در یک بعد، حالا یا تی یا وای. اگر دیجیتال کردن رو بگیم یعنی در دو بعد گسسته سازی اتفاق افتاده. خب بریم پایین تر. امروز ما بیشتر سعی میکنیم مفاهیم رو برای شما مطرح بکنیم، پس اگر با مطلب آشنایی ندارید اصلا نگرانش نباشید. بله اینجا ما گفتیم دیگه یک تصویر، یک ماتریس دو بعدی با مقادیر محدوده. خب حالا ایمیج پروسسینگ چی هست؟ ماشین ویژن چی هست؟ ببینید ایمیج پروسسینگ در واقع به بسم الله، شما باید اول ایمیج پروسسینگ رو متوجه بشید بعد برید سراغ ماشین ویژن. مثلا به شما میگن آقا شما اگه میخوای فلان وزنه رو حرکت بدی، خب اول از کم شروع میکنی، یا هر کاری رو میخوای انجام بدی اول از کم شروع میکنی، درسته؟ نمیای یک دفعه بری خونه آخر. اگر بری هم شاید به نتیجه برسی ولی نتیجه مطلوب نخواهد بود. برای ایمیج پروسسینگ هم همینه، یعنی شما اول باید یک سری عملیات های لو لول رو یاد بگیرید و بعد بیایید روی اینها به درجه استادی برسید. یک عملیات لو لول مثل چی؟ مثل حذف نویز، مثل بهبود کانتراست، مثل انهانسمنت، مثل شارپینگ. اینها رو یاد بگیرید. اینها مفهومش چیه ما خواهیم داشت، اصلا نگرانش نباشید. اگر این اصطلاحات براتون نامفهومه یا فکر میکنید که داریم ما مثلا خیلی سطح بالا صحبت میکنیم، نه، ما در جایش اینا همه رو براتون کامل باز میکنیم. و بعدی که اینها رو یاد گرفتید به یک سری سطوح میانی میرسید. ببینید مثل سگمنتیشن، مثل کلاسیفیکیشن. خب کلاسیفیکیشن و سگمنتیشن چی هستند؟ ببینید ما حالا اینا رو در بحث‌های شبکه عصبی اینا خواهیم داشت، ولی خب فعلا اینجا یک اشاره‌ای بهش میکنیم. کلاسیفیکیشن از کلاس بندی میاد، تقسیم بندی میاد. ببینید شما این داده های اینجا رو تقسیم بندی کردید، اینها یک کلاسه، این یک کلاس، این یک کلاس. اینو بیارید توش تصویر.
اینها رو کلاس بندی کردید. آقا این یک شیء، این یک شیء، این یک شیء. درسته؟ حالا ما تصویر خیلی خوبی هم اینجا پیدا نکردیم. ببینیم این صورت چی میشه. آره اینجا باز یه مقداری بهتر. مثلا متوجه میشه که این از این گربه متفاوته از اون پس زمینه است. این یک چیزی هست. حالا چیه فعلا مشخص نیست. اوکی؟ به این میگن کلاسیفیکیشن یا طبقه بندی یا کلاس بندی. سگمنتیشن چیه؟ سگمنتیشن میاد میگه آقا خب این مثلا گربه است. این شکلی که شما جدا کردی یعنی جدا سازی با دانش، بهش میگن سگمنتیشن. و بعد حالا اینها میره تو شبکه‌های دیپ، شبکه‌هایی که ما امروزه داریم. شبکه‌های دیپ در واقع خیلی بحث گسترده‌ایه و ما نمیتونیم اینجا توضیحش بدیم. آره خب حالا به اینم میرسیم آقای مهندس. اینی که ما چرا بیایم این همه کارمون رو سخت کنیم، با ریاضیات کار کنیم، اصلا چه فایده‌ای داره؟ فتوشاپ خیلی هم عالیه، همه چی داره. به اینم میرسیم. اگر اینجوری بود که دیگه کسی سراغ مطلب نمیومد. دستگاه ام‌آرآی مهندسی، دستگاه ام‌آرآی رو نمیومدن ما مطلب بزنن. درست؟ به اینم میرسیم. چرا این چرا خیلی مهمه. خب و عملیات های های لول هم مثل اینی که مثلا تشخیص چهره رو انجام بده یا حرکت رو انجام بده. مثلا ما اینو گذاشتیم براتون توی همون کانال مطلب هاوس، اگر برید نگاه بکنید توی گروپش آخرین پروژه‌ای که گذاشتیم. حالا ما اینجا یک نشونی بدیم تا ببینید شما منظور ما کدومه. حالا تا این بیاد ببینیم اینجا. بله اینجا ببینید مثلا اینجا ما اومدیم تشخیص صورت رو انجام دادیم، تشخیص چشم رو انجام دادیم، یا مثلا بینی، دهان، اینا رو انجام دادیم و زنده هم هست، کدش هم هست، میتونید برید نگاه. ببین میگن اون های لول دیگه آخرش. و حالا این های لول آخر باز استفاده های مختلفی داره. اوکی؟ حالا میگیم در ادامه. خب تاریخچه تصاویر دیجیتال چیا بوده؟ اینی که این تصویرها از کجا شروع شدن، به کجا رسیدن. تاریخچه‌شو میتونیم با عرضم حضورتون تلگرافی مخابره شدنش بدونیم در دهه 1920 که اگر دقت بکنید اینجا تصویر یکم کیفیت خوبی نداره. یعنی اون لول هایی که ما داریم، یکم زوم بکنیم شما ببینید، فرض بکنید اون کوانتیزه کردن تصویر رو اینجا اومده با عرضم به حضورتون 2 ساعت انجام داده، یعنی گفته 0 و 1 و این باعث شده تصویر یه مقداری کیفیت لازم رو نداشته باشه یا 3 ساعتی انجام داده. اینو میتونید برید بخونید در سال 1921 چند ساعتی بود. اما به فاصله 1 سال این خیلی بهبود پیدا کرده. در واقع در همین حال حاضر هم همینه. دنیای پردازش تصویر و بینایی ماشین و علل خصوص شبکه‌های عصبی و دیپ الان دیگه حرف اول رو میزنه تو تکنولوژی، تو استفاده های نظامی، تو استفاده های پزشکی و خیلی خیلی کاربردی داره پیش میره. و اگر شما میخواید عرضم به حضورتون موفق باشید در اون رشته تحصیلی که دارید میخونید، حتما باید حداقل در حد آشنایی با اینها سر کله زده باشید. هر رشته‌ای که میخواید باشید. ما بودن دوستان میمدن مثلا میگفتن ما شهرسازی هستیم، ما رشته مثلا پزشکی هستیم، این کارگاه اصلا برای ما مفیده. ما گفتیم بله. حالا دلیل هاشو جلوتر میبینید. خب چه چیزی برای ما عملیات پردازش رو انجام میده؟ مشخصه، کامپیوتر. تولد DIP رو میتونیم با تولد کامپیوتر همزمان بدونیم. یعنی زمانی که کامپیوتر از اون انحصاری بودنش خارج شد و وارد خونه های مردم شد، دیگه هر کسی یک ابزاری در اختیار داشت که بتونه اون پردازش تصویر رو انجام بده. حوزه‌های کاربردیش هم اینجا براتون گفتیم. اینها تنها بخشی از حوزه‌های کاربردیشه. یعنی حالا در ادامه که برسیم میبینید چقدر گسترده است. شما هم بخواید یک اشاره کوچک بکنید چشماتون رو ببندید و بخواید یک کاری انجام بدید، با اینی که میدونید مثلا اون لیوان آب 2 متر جلوتره و باید من در این مسیر حرکت کنم، ولی میبینید که با اشکال مواجه میشه یا شاید نتونین اون هدف رو به خوبی برآورده کنید. پس دیدن
کلید اولیه حل مسائله یا کلید اولیه درک مسائله. حالا این دیدن میتونه تو طیف‌های مختلفی باشه. ببینید میگن دیدتو عوض کن، شنیدید اینو؟ میگن دیدتو عوض کن. یعنی چی؟ یعنی از یک زاویه دیگه ای ببین. این دیدتو عوض کن خیلی حرف پشتشه. ما طیف‌های مختلفی برای دیدن داریم و طیف نوری انسان یا اون طیفی که عرضم به حضورتون چشم انسان میبینه رو بهش میگن طیف مرئی یا ویزیبل، همونه دیگه، مرئی، که یک ناحیه خیلی کمیه. اینجا مثلا 400 تا 700 نانومتره و تصویرش هم درسته دیگه، 400 تا 700 نانومتره. اما خب این طیف خیلی گسترده‌ای نیست و ما تصویرهای دیگه هم داریم. تصویرهای گاما داریم که در استفاده های مثلا پزشکی اینا استفاده میشه. دیدید که حالا انشالله که به اون مراکز پزشکی یا عکس برداری نرسید یا نبینید، ولی خب حتما دیدید از این عکس‌های بزرگی که دکترها میگیرن جلوی مهتابی و این عکس‌های ایکس ری هست یا عکس‌های گاما هست و موقعی که میخوان عکس برداری کنن به شما میگن بیرون وایسید یا خودشون میرن بیرون وای میستن اگر شما قراره از شما عکس برداری بشه. ما اینجا ببینیم تصویرایی داریم. ببینید مثلا این تصاویر، ما اینو حالا زوم بکنیم. خب این تصاویر گاما یا این تصاویر پزشکی که عکس برداری میشه خیلی دارای انرژی بالایی هست. ببینید هرچی طول موج کمتر باشه، ببینید اینجا هرچی این فشرده تر باشه قدرتش بیشتره، قدرت تخریب سازیش بیشتره و هرچی این آزادتر باشه اون انرژیش کمتره. مثل دریا میمونه. فرض کنید اینجا ساحله، مشکلی نداره و اینجا طوفانه، دریای طوفانیه و شما یک در معرض طوفان قرار بگیرید شاید دیگه نشه اون رو جبران کرد. ولی خب الان داره بهبود پیدا میکنه اون شیوه های عکس برداری و اون دستگاه های عکس برداری که حالا ما عمده بخوایم اشاره بکنیم. این فرض بکنید یک اشعه‌ای هست که پرتاب میشه، معمولاً به یک جسمی برخورد میکنه و حالا یا سایه بازتاب شده از این جسم رو اندازه میگیرن یا سایه بازتاب شده به این صفحه پشت یا سایه برگشت داده شده. این هم الان داره استفاده میشه که این هم داریم براتون. ببینید این رو کجا گذاشتیم؟ فکر میکنیم این نه تصاویر پزشکی است. ما چون عمده دوستان کلاس مهندسی پزشکی هستن سعی میکنیم مطالب رو بیشتر به اون سمت و سو هدایت بکنیم. اوکی، خب گفتیم این تصویربرداری شاید مشکل داشته باشه. ببینید اثر پرتو، این پرتوها چه اثری دارن بر بدن، اینا رو میذاریم براتون، میتونید کامل بخونید. ما هدفمون صرفا نمایش اینها هست و مرور اینها هست که ببینید چه استفاده هایی میشه. ببینید اینجا مثلا داره پرتوگیری انجام میشه. یا بیایم پایینتر، عرضم حضورتون فانتوم ها که هیچی، آره مثلا این دستگاه این توموگرافی. ببینید مثلا ما گفتیم تصویر به فرمت ماتریس خونده میشه، اینجا داره به این مفهوم رو به خوبی به ما نشون میده. ببینید یکی یک ما کاملا زوم بکنیم، این تصویر داره ماتریسی خونده میشه. هر خانه یک سطحی داره، یک رنگی داره، یک مقداری داره بین 0 تا 255. اما 0 تا 255 ما باز خودش داستانی داره. اوکی، یکی از دوستان تصویر ما رو کوچک کرد. ما اگر چت رو ببندیم که خراب میشه. اوکی شد دوستان، تصویر براتون برگشت. بله آره، لطف کنید اون دوستانی که آبی هستن عرضم به حضورتون بیشتر دقت بکنید انشاءالله که مشکلی پیش نیاد. خب داشتیم خدمتتون بیان میکردیم. بله مثلا ببینید این همون توموگرافی هست که حالا درباره تومورها صحبت شده. اگر با ما همراه باشید مثلا ما این تول باکس رو تو مطلب هم میگیم، به شرطی که ما برسیم. اوکی، برسیم اون مطالب رو خدمتتون
بیان بکنیم. اون تصویر امارایی که شما اینقدر معروف هست میبینید، مثلا اون در چند تصویر قرار داره و اون حالا صفحه دور شما دور میزنه و این تصاویر رو خودش به هم میچسبونه و یک تصویر سه‌بعدی خوب حالا اینا بهتون میده. اینا رو میتونید دیگه نگاه بکنید. ما برگردیم سراغ کار خودمون. خب آره، اینجا بنفش، اینجا هم بنفش. ما اینا رو چک میکنیم ببینیم چطوری. خب این ناحیه‌ای که بعد قرمز هست میگن اینفرارد، درسته؟ این یکی دیگه هم که میگن مثلا فرابنفش و مادون قرمز. فرابنفش، مادون قرمز، یعنی زیر قرمز و فرای بنفش. این هم دیگه اسمش آشنا هست و میتونید چک بکنید. حالا ما اون بحثی که گفتیم میگن دیده تو عوض کن، ببینید اینجا چقدر کاربرد داره. اینها همه از یک تصویره، یعنی از یک مکانه، اما با طیف های مختلف، طیف رادیویی، طیف اینفرارد، ایکس ری، گاما. ببینید چقدر اطلاعات مختلفی از این تصویر استخراج میشه، درسته؟ پس یکی از استفاده هایی که ما به سادگی الان میتونیم ببینیم اینه که در طیف های مختلف میتونیم اینها رو داشته باشیم. خب حالا اینها به هم تبدیل نمیشن، یعنی من میتونم مثلا ویزیبل رو بگیرم تبدیلش کنم به رادیویی. چرا؟ تبدیلاتی برای اینها فرمولاش نوشته شده. اما نکته اول اینی که دقتش خیلی خوب نیست و نکته دوم اینی که مسائل رو خیلی سخت میکنه. یعنی شما تصویری که دارید مثلا ما یک تصویر رو فکر میکنم داشتیم، تصویر از تلسکوپ جیمز وب بود، این 140 مگ حجمش بود. بذارید ما اینجا پیداش بکنیم براتون بیاریم تا کاملا مطلب براتون درک بشه. اینجا بود، آره این هست، 136 مگ حجم میشه. خب این مشخصه که ابعاد تصویر خیلی بزرگه و شما به تعداد سطر در ستون مؤلفه برای پردازش دارید. یعنی اینی که شما مثلا شنیدید میگن کیفیت فلان عکس 1920 در 1080، اون در واقع میاد 1920 ضرب در 1080 مؤلفه برای پردازش داره و این خیلی خیلی عرضم به حضورتون توان پردازش زیادی رو از شما میگیره. خب تا به اینجای کار اگر سوال دارید بفرمایید، ولا غیر یک 5 دقیقه استراحت بکنید، من خدمتتون خواهم رسید. من فیلم رو با اجازهتون پاز میکنم. اگر جای جا موندید یا نکته هست بفرمایید یا برای خودتون یک چایی چیزی بیارید، دیگه داریم بحث رو جدیش میکنیم. خب دوستان اومدین تا به اینجای کار لذت میبرین، خواهش میکنم سلامت باشید. بله بسیار عالی. همین پاسخ دادنه خیلی انرژی خوبی هست، لطفاً تا آخر کلاس حفظش کنید. ما سعی میکنیم مطالب خیلی ساده و ملموس باشه، سعی نمیکنیم خیلی بپیچونیم، بیان ساده. ما هم مثل شماییم، اومدیم دور همه چیزی یاد بگیریم، درست؟ خب رسیدیم به بحث‌های قشنگ. ببینید مثلا ببینیم ما اینجا پاز کردیم، آره درست. یکی از استفاده هایی که داره همین بحث پزشکی و عمده استفادهش میتونیم بگیم بحث پزشکی و بحث نظامی و حالا بحث لوجستیک هم هست. ببینید اینجا مثلا اون بافت‌های استخوانی خب طیف‌های مختلفی رو از خودشون بازتاب میکنن، در نتیجه شما میتونید اون بافت استخوانی رو تشخیص بدید. اما این بافت استخوانی خیلی واضح نیست، خیلی دیده نمیشه. شما میتونید اینجا با اون مهارت‌های پردازش تصویری که دارید بیایید و مثلا فرض بکنید اینجا سرطان سینه رو تشخیص بدید، درسته؟ ببینید این تصویری که ما دریافتش میکنیم، خب اینجا خیلی چیزی دیده نمیشه، ولی در این تصویر پردازش شده ما متوجه این مثلا سلول سرطانی و این بافت سرطانی میشیم. در ادامه مثلا اینجا این سرطان ریه هست، ببینید اینجا این مقداری لکه داره، شاید به چشم دیده نشه. الان از این استفاده هایی که میشه عرضم به حضورتون داره به این سمت میره که
که شاید اون پزشک این رو نبینه و ما بیایم این رو به خود ماشین بدیم، یعنی ماشین هم ببینه، هم پردازش کنه و هم تشخیص بده. داره تقریبا میشه گفت به این سمت این مسیر حرکت میکنه. ببینید اینجا مثلا اون بافت ها بهتر دیده میشه، یا اینجا این رگ ها بهتر دیده میشه و ما میتونیم تشخیص بدیم که چه اتفاقی داره اینجا میفته. یا این مدار، این یک مدار میکروپروسسوری است که میتونیم ببینیم کدوم قسمتاش به درستی لحیم شده یا لحیم انجام نشده. در واقع اون طیف های مختلف دست ما رو باز میذاره که این رو به درستی ببینیم. مثلا شما مسئول کیفی یک شرکت هستین، ببینید ما این رو کم از عقب‌تر بیاریم و قراره مثلا پاپکورن یا همون پوفوفیل خودمون رو بررسی کنیم. بله اونها رو میگیم خدمتون. سلام، خوش آمدید. بله حتما قرار داده خواهد شد. گفتیم شما مسئول کیفی یک کارخانه هستید و قراره کیفیت اون پاپکورن ها یا اون حالا پوفوفیل به زبان ساده خودمون رو بسنجید. در نگاه که با چشم معمولی نگاه میکنید میبینید خب این سفید خیلی عالیه، هیچ مشکلی نداره. ولی اگر همین رو ببرین تو یک طیف دیگه متوجه میشید که چه فاجعه‌ای رخ داده و حالا مثلا شاید این حامل یک بیماری باشه، یا شاید اینجاش فلان مشکل رو داره. یا اینجا ببینید مثلا این یک سلول کلسترول هست، این همون مدار میکروپروسسوری هست. خب اینها رو با چشم نمیشه دید، با ذره‌بین خیلی شاید اون بحثا دیده نشه که کدام قسمت به درستی لحیم شده. مدار رو گذاشتید میبینید کار نمیکنه و همه قطعات هم مطمئنید که سالمه. یا اینجا اون عدسیه میتونید ببینید که یا این میکروسکوپ الکترونیکی هست فکر میکنم، آره، ببینید که چه انرژی رو داره برمیگرده. حالا اینجا به شکل برداره تقریبا. حالا این طیف ها رو ما طیف های مرئی رو میتونیم به میتونیم به 7 قسمت تقسیم بکنیم. یکی بلو، گرین، رد یا همون RGB خودمون. ببینید بلو مثلا در اولین دسته قرار گرفته. اوکی، بلو، گرین، رد. این RGB باز خودش یک داستانی، ما یک فصلی داریم به این قسمت، پردازش تصاویر رنگی. و کجا بودیم اینجا؟ بعدش میشه نزدیک مادون قرمز، میانی مادون قرمز، حالا یکم دورتر و دیگه خیلی دورتر. استفاده هاشم نوشتیم که چه استفاده هایی میشه از این طیف ها یا از این طول موج ها. مثلا اون دوستی که اومده بود گفته بود من رشته مثلا شهرسازی هستم یا نقشه کشی هستم، ببینید یک استفاده خیلی خوبی که داره، حالا ما یک عکسی از کاری که میخوایم براتون انجام بدیم هم میاریم. ببینید قرار هست که ما تشخیص بدیم کدام ناحیه آبی هست، کدام ناحیه خشکی هست. در تصویر اول این 1 2 3 4 5 6 7 که گذاشتیم دقیقاً همین 1 2 3 4 5 6 7 بالا هست. اوکی، ببینید خب این تصویر خیلی چیز نداره، خیلی برای ما اینو بولد نمیکنه، اون ویژگی آب بودن رو برای ما یا خشکی بودن رو خیلی جدا نمیکنه. تصویر 2 همین صورت، تصویر 3 همین صورت. و نگاه بکنید مثلا تصویر 4 و 5، حالا بگیم 5 خیلی بهتر اومده این رو جدا کرده. یعنی شما به این تصویر هم نگاه بکنید متوجه میشید که اینجا خشکی هست، اینجاها مثلا آب هست. و حالا یک کار دیگه که ما براتون انشالله به شرط حیات انجام خواهیم داد، این تصاویر فضایی یک سری مشکلاتی دارن، مشکلاتشون زیاده و عموماً با نویز و افت کیفیت همراه هستن. ببینید مثلا این یک مقاله، ما گفتیم شبیه سازی مقاله رو هم خواهیم داشت، مقالهش هم مقاله جدیدیه. این اومده یک فیلتری پیاده کرده که این تصاویر فضایی رو اومده از این تبدیل کرده به این. ما جلوتر که بریم شما متوجه میشید که اگر فیلتر پایین گذر بزنید نویز از بین میره و کیفیت میاد پایین. اگر فیلتر بالا گذر بزنید نویز زیاد میشه و کیفیت هم میره بالا. و هیچ راهی نیست که هم نویز کم بشه هم کیفیت بره بالا. اما این فیلتر اومده این کار رو به خوبی انجام داده. و حالا پایین تر هم بیایم مثلا چند تا عکس دیگه شو براتون بیاریم که متوجه عمق مسئله بشید.
ببینید چقدر اینها با هم فرق میکنند، چقدر اگر من این تصویر رو داشته باشم با این هیستوگرام کشیده چقدر راحت تر میتونم اون مفاهیم رو به ماشین منتقل بکنم یا در کد نویسیم چقدر کارم راحت تره تا این تصویر. این هیستوگرام هم خودش باز جای بحث فراوان داره، یا همه گسترده میشه، نگرانش نباشید. یا بحث‌های نظامی، مثلا اینجا حالا شما فرض بکنید دریا هست یا خشکی هست، فرق نمیکنه، در شب دیده نمیشه، در شب خیلی اون پارامترهایی که ما نیاز داریم استخراج نمیشه، اما دوربین های دید در شب خیلی خوب میان این کار رو برای ما انجام میدن. مثلا چیزی که من یادمه کشور آمریکا اومده بود یک هزینه هنگفتی عرضم به حضورتون برای این بحث نظامیش کرده بود، حدود 3 میلیارد دلار فکر میکنم هزینه کرده بود برای این دوربین دید در شبش. دوربینش کدوم بود؟ این 3 میلیارد دلار هزینه کرده بود برای این. ما بزرگش هم بکنیم که قشنگ دیده بشه. این دید در شب چقدر راحت شده در تاریکی شما به این صورت قشنگ اینو تشخیص میدید. خب بیایم پایین تر. یا اینجا مثلا یک استفاده دیگه ای که داره نه اینها نیستن. ما یک سوالات رو هم بخونیم. طیف، ببینید دوربین هایی که ما داریم تصویر برداری در طیف های مختلفی رو به ما میدن. حالا در ادامه داریم، مثلا یکم بیایم پایین تر. ببینید این تصویر باند مادون قرمز هست، تصویر برداری از پلاک های خودرو. این LED هایی که این دور دوربین هستن برای ما اون تصویر برداری مادون قرمز رو رقم میزنن و به ما کمک میکنن که عرضم به حضورتون اون باند مربوط به ناحیه مادون قرمز که در بالاتر بهش اشاره کردیم، ببینید به این بالاتر اینجا این طیف های مختلف رو برای ما عکس برداری میکنه و هزینه هاش هم حالا بسته به کاربردش بسیار پایین یا بالا هست. خب برگردیم به بحث خودمون. حالا اینها رو میپرسید، اینها رو بپرسید، ما در جای جاش برمیگردیم و پاسخ رو خواهیم داد. داشتیم میگفتیم مثلا عکس برداری از قاره آمریکا اینجا شده. ببینید خب تشخیص میدن که این بالاتر مثلا جمعیت بیشتریه، نیازمند اینه که انرژی بیشتری داشته باشه، این پایینتر جمعیت کمتریه، مثلا هوای سالمتره. حالا اینها خیلی خیلی استفاده داره. اینا تو بحث‌های اینه که کدوم قسمت باید گسترانیده بشه، کدوم قسمت چه ظرفیت‌هایی داره. تو ایران از اینا خیلی استفاده نمیشه، ولی تو خارج از کشور اول از همه میان امکان سنجی میکنن و بعد این کار رو انجام میده. یک استفاده دیگه فکر کنید این عدسی باشه دیگه. این عدسیه، میخوایم ببینیم کیفیتش چطوره. مثلا ببینید اینجاهاش خیلی زومش بکنیم، اینجاهاش یک مقداری دچار اختلال شده. این عدسی مثلا اینجاهاش کیفیت نداره. یا عرضم به حضورتون این پلاستیک یا این پلاستیک این پلاستیک چقدر مولکول‌های هوا داخلش هستن. تشخیص اصالت اسکناس، اثر انگشت، همین اثر انگشتی که شما میگید خودش یک عکس برداری. پلاک خودرو این یک عکس برداریه. این مادون قرمزی که خدمتتون گفتم این عکس برداری. حالا بعضیا میان چیکار میکنن؟ مثلا به دوربینا که میرسن سو بالا میزنن. این فایده‌ای نداره، چون این به نور شما حساس نیست. نور شما در ناحیه مرئیه، اما این مادون قرمز و تنها راهی که میشه باش مقابله کنید مثلا اینه که بیایید یک چیزی از جنس خودش، از جنس مادون قرمز اینجا یا حالا یا قرار بدید یا بفرستید. اینجا مثلا عکس برداری شده از فلات تبت. ببینید باندهای مختلف رو داریم بهتون میگیم تا شما یک دید متفاوتی نسبت به اون پردازش تصویر داشته باشین. عمده دیدی که دوستان درباره پردازش تصویر دارن همون بحث‌های ادیت تصویر با فتوشاپ و اینا هست که گفتیم در جلوتر بهش اشاره میکنیم. ببینید الان نقاط پست‌تر رو ما به صورت تیره‌تر نشان دادیم، یعنی اگر شما بخواید ارتفاع این نقاط رو مشخص بکنید به سادگی میگید اون جاهایی که روشن‌تره خب ارتفاع بیشتری داره.
یا بحثای مثلا فیزیوتراپی، نجوم، اینی که آقا استخونم شکسته یا نه، نیازمند این هست که مثلا ستون فقرات ما یک سری اتفاقاتی روش بیفته. حالا اینم دقت بکنید اگر قرار شد عکس برداری پزشکی یا اون ام آر آی مثلا براتون انجام بشه، حتما اگر شی فلزی همراهتون هست اون رو دور بکنید، یا اگر داخل بدنتون خدای نکرده شی فلزی هست مثلا پلاتینی چیزی هست، حتما اون رو اطلاع بدید که عکس برداری با شیوه خاص ازتون انجام بشه، چون اون میدان مغناطیسی که ایجاد میشه اون فلز رو به خودش جذب میکنه و اون پلاتین یه مقدار دچار مشکل میشه. حالا یک استفاده دیگه مثلا برای اکتشاف نفت، ما اینجا یک انفجاری رو بذارید ما از این استفاده بکنیم، ما اینجا یک انفجاری رو انجام میدیم، اینجا یک سطحی داریم که انرژی رو دریافت میکنه و این سطحی که انرژی رو دریافت میکنه خب برای ما مشخص میکنه که آقا این انرژی به چه صورت به اینجا رسیده. مثلا همه اینجاها یکسان رسیده، این قسمت پایین متوجه میشیم که این با یک چیزی اینجا برخورد کرده. این میتونه مثلا اینجا یک نفتی باشه، یک گازی باشه، درسته؟ حتی تو این حوزه هم کاربرد دارد. بحثای سونوگرافی. خب سونوگرافی چطوریه؟ سونوگرافی باند پرخطره یا باند بی خطر؟ معلومه که باند بی خطره. چرا؟ چون سونوگرافی چندین و چند بار انجام میشه و نباید برای مادر و حالا جنین خطری داشته باشه. و حالا بعضی از تصاویر هم ما خودمون ایجادش میکنیم. فرض بکنید شما میخواید یک محصول رو پرزنت بکنید. ما این رو کجا داشتیم؟ اینجا. نه همه فایلاش در اختیارتون قرار میگیره، نگران فایلهاش نباشید. در این بین اگر سوالی براتون پیش میاد، بله حتما استیکر کامل اینها نیستن. تصاویر سار منظورتون متوجه نمیشم. فاصله تصویر برداری در طیف‌های مختلف در این مورد توضیح میدم. باش حتما ببینیم. آها بسیار، آره اونم میگم خدمتون. خب میخواستیم تصاویری که خودمون ایجاد کردیم رو براتون بیاریم، نمونهش رو ببینیم. عمده تصاویر رو ما میگیریم، اما وقتی قرار شما یک چیزی رو پرزنت بکنید و حالا اون محصول رو در اختیار ندارید، مجبورید بیاید و اون تصویر یا اون حالا مدل رو بسازید. مثلا فرض بکنید نرم افزار سالید ورکس که همه ما با اون آشنا هستیم، یا 3D Max. خب اینها میان یک سری مدل هایی رو به ما میدن و این مدل حالا یا ساخته میشه یا پرزنت میشه و این هم یک نوع دیگه ای از تصاویر هست، تصاویری که توسط کامپیوتر تولید میشه، درسته؟ و حالا این مثلا میتونه برای واقعیت افزوده استفاده بشه. دیدید حالا نرم افزارهایی رو که حالت همیار آموز هستن یا حالت آموزشی هستن و شما میتونید به بخش‌های مختلف کلیک بکنید و انگار اونجا هستید. مثلا به این بخش پیچ کلیک میکنید، پیچو باز میکنید، بعد ادامه داره و یک نفر اینها رو انجام میده. یا عرضم حضورتون واقعیت افزوده که ببینید چه اتفاقی داره میفته اگر این ساختمون اینجا ایجاد بشه، چه نمایی داره. یا این یک استفاده دیگه هست، این که پیریزی مثلا چطوری باشه. این عینک‌های گوگل هم خیلی بحث جالبیه، ما سرچش بکنیم. عینک‌های گوگل هم خیلی خوبن، یعنی چیزای جالبی هن. ما ببینیم تصویری که می‌خوایم. آره اینه تقریبا دیگه. اینها هم در واقع همون تصویر برداری خودمونه، ولی یک سری اطلاعات دیگه ای رو به ما میده. فرض بکنید مثلا ببینیم مثلا وضعیت آب و هوا رو به ما میگه، نقشه رو به ما میگه، یک سری اطلاعاتی که ما اونها رو نیاز داریم و این به ما میگیم. ببینید یک دوربین کوچک داره و بعد مثلا میتونیم باهاش عملیات تعیین مسیر رو انجام بدیم.
حالا استفاده ای که امروز خیلی زیاد شده خودروهای خودران یا دستیار راننده هستن. ببینید این تصویر تشخیص داده میشه، کلاسیفیکیشن سگمنتیشن روش انجام میشه، طبقه بندی میشه، طبقه بندی با علم. اینجا مثلا خطرناکه، اینجا مسیر سبزه، شما از این مسیر برو. این اطلاعات داره چی میگه، این مسیر مثلا برگشتش مشکل داره و اینها رو دیگه ماشین متوجه میشه، کامپیوتر خودش متوجه میشه که چی کار بکنه. یا اینجا مثلا سوپر رزولوشن رو ببینید، این یک تصویریه که ما از ماهواره دریافت کردیم و این اتفاق افتاده روش. ببینید چقدر عرضم به حضورتون پارامترها بهتر مشخص میشه. یا در بحث‌های ورزشی حتما دیدید که میگن حتما چک بکنیم، اون VAR هست هرچی که هست. این هم استفاده دیگهش میتونه باشه. یا این رو هم من خدمتتون بگم میکنم، اینجا بگیم این رو ببندیم، این رو هم ببندیم. ماشین ویژن پرفورمنس گیف، اینجا ما ببینیم گیف مورد نظر رو پیدا میکنیم. از این تصاویر تو پایتون معمولا زیاد دیدن. حالا ما اگر برسیم انشالله پایتون هم این بحث بینایی ماشینش رو شاید یه بخشیش اونجا بگیم، ولی زیربناش اگر با مطلب باشه خیلی دست شما بازتره و بهتر میتونید مسائل رو از هم تفکیک بکنید و عرضم به حضورتون اون دید لازم رو داشته باشید. این ظاهرا گیف نیست، ما میخواستیم گیف باشه که شما ببینید چه صورته. مشکل نیست، این گیف ها رو میتونید خودتون، حالا اینجا گیف زده ولی فرمت گیف که حرکت نمیکنه، پایینش گیف زده ولی انگار الکیه. آره خب حالا کسانی که یه مقداری پرش تصویر کار کرده باشن میدونن که تشخیص چهره کار خیلی سختیه، ولی الان با این شرایط کرونا که شما مجبورید عرضم به حضورتون ماسک بزنید و حالا شاید نتونید از اون اثر انگشتم استفاده بکنید. خب مثلا یک راهی که میتونه باشه چیه؟ اینه که بیاید اسکن قرنی انجام بدید، اسکن قرنی چشم انجام بدید و بفهمید که مثلا فلان شخص اومد. یک سری چیزهای یونیک هست. ببینید اسکن قرنی، اثر انگشت، اون حالا شمای صورت، اون عصب‌های داخل دست، DNA، صدا، نوع راه رفتن، اثر حالا بگیم امضا، اینا بعضیش جعل میشه، مثلا صدا تبدیل میشه، نوع راه رفتن جعل میشه، امضا جعل میشه، ولی خب اینها رو میشه استفاده کرد. ما داریم استفاده ها رو میگیم. یا مثلا در آلمان فکر میکنم اگر درست خاطرم باشه میان این کار رو روی مهد کودک ها انجام میدن، ببینن اون مطالبی که حالا اون معلم بیان میکنه چه تأثیری روی کودک داره. ببینید خب نحوه بیان خیلی میتونه تصحیح بشه، ما همش در حال یادگیری هستیم. خب ما ببینیم دوستان چی گفتم. بله چشم بیونیک، استودیو کامرا نه. آره بیشتر این کدا هست تو سایت مطلب. آره بیشتر این کدا تو سایت مطلب هست، ما در ادامه اینها رو هم خدمتتون میگیم، مثلا نگرانش نباشید. خب مجدد تکرار بکنم. ببینید الان مثلا ما 2 تا بزرگوار داریم که با نام خودشون در کلاس نیستن، الان مخفف هستن. ببینید شما بعد برای حضور غیاب به مشکل میخورید، ما نمیدونیم مثلا الان آقای یا خانم AM چه شخصی هست و چک هم که بشه خب اون گواهی شاید برای شما صادر نشه. لطفا روی موارد حساس باشید. اگر خب به نیت یادگیری اومدید و گواهی نیازتون نمیشه خب عالی، اگر نه اون گواهی هم لازم دارید حتما اینا رو حساس باشید، حتما با نام خانوادگی خودتون و لینک خودتون بیاید. ببینید الان بنده و خانم فرمانی مثلا باید آبی باشیم،
ولی اینجا چند نفر دیگه هم آبی هستن. این دوستانی که آبیان حتما با لینک خودشون مشکل داشتن، اینها بعد کلاس با ما ارتباط بگیرن تا این رو رفعش بکنیم. ما بودن در کارگاه دیگه برای مدرک مثلا دوستان به مشکل خوردن، ولی خب انشالله که اینجا به این صورت نباشه. خب تا کجای کار رسیدیم؟ بله ببینید در حوزه‌های نظامی مثلا تشخیص میدیم چه اتفاقی افتاده، چه چه هواپیماهایی هست، حالا اینها تخریب بشه، اینها در کجا قرار داره. خب حالا آبجکت، تغییر اشیا بگیم یا تشخیص اشیا یا تغییر حرکت اشیا، اینها الان اومده به مدد شبکه‌های دیپ خیلی خیلی خوب داره پیاده میشه. شبکه‌های دیپ چیه؟ همون بحث سگمنتیشن شما تصور بکنید. ما متوجه میشیم که این شی از این شی متفاوته، یا این قسمت تصویر از این قسمت. اول از همه کلاسیفیکیشن کردیم، این تصویر از 3 بخش تشکیل شده، یک بک‌گراند، یک این شکل، یک این شکل. سگمنتیشن انجام دادیم، گفتیم خب این سه تا از هم متمایز هستن و حالا مثلا فهمیدیم این یک موجوده، اینم یک موجوده. شبکه‌های دیپ مثلا من بهش 100 تا عکس حالا گربه رو میدم و بعد این خودش یاد میگیره که گربه چه ویژگی هایی داره و خودش میاد برای من این لیبل رو میزنه، این کت. مثلا اون کاری که ما اونجا انجام دادیم اون ماشین ویژنه، اون خودش متوجه میشه که دماغ یا صورت به چه صورت هست. خب حالا ما تا اینجای کار یک سری توضیحات خلاصه درباره مقدمه خدمتتون گفتیم، اینکه پردازش تصویر چیه، چه کاربردهایی داره و چرا باید از اون استفاده بکنیم. اون چیزی که شما در فتوشاپ ازش استفاده میکنید، خب اول از همه که گفتیم اطلاعات از بین میره، اطلاعات دیگه اون چیزی که ما میخوایم نیست. نکته دوم اینه که ما نمیتونیم روی اون محاسبه انجام بدیم. شما عکسی که میارین تو فتوشاپ فقط میتونید بعضی از ویژگی هاشو بولد کنید و بعضی از ویژگی هاشو ضعیف کنید. مثلا این تصویر رو بردید تو فتوشاپ، یک سری کارا میتونید روش انجام بدید و باید خود شخص تشخیص بده که بله این یک سلول سرطانی. اما وقتی که ما این رو تو خود کامپیوتر پروسس میکنیم، متوجه میشه کامپیوتر اینه، یا اینجا یک وجه تمایزی ما داریم در کامپیوتر. اوکی؟ و پردازش های ما سمت و جهت خاص خودش رو داره. این خیلی ما به بیرون هدایت شدیم. خب بله صدا و تصویر قطع شد. بله ما اومدیم دوستان، صدای ما رو دارید؟ بله بسیار عالی بسیار عالی. خب خدا رو شکر. آره ما یک چند دقیقه الان صبر بکنیم دوستان دیگه بیان. مثلا همین کلاسی که ما الان داریم، خب بخوایم یک استفاده ساده از حالا پردازش اطلاعات رو بگیم خدمتتون. خب الان من چه باندی از اطلاعات رو دارم خدمت شما ارسال میکنم؟ یک صدام هست، یک تصویر هست. حالا تصویر رو ما فعلا برداشتیم تا دوستان وارد بشه، تصویر رو بله هنوز نذاشتیم تا دوستان وارد بشه. این باند قراره به شما منتقل بشه. خب اگر خود این تصویر بخواد به شما منتقل بشه با اون سرعت اینترنت خانه‌ای که داریم، حالا اون 1024 کیلوبایت هست، خیلی کند اتفاق میفته. یا تلویزیون هایی که شما دارید، اون اطلاعات حتما روش پردازش انجام میشه تا راحت تر منتقل بشه. کیفیت خوب و سرعت مناسب. مثلا ما یک بحثی داریم، بحث فشرده سازی تصاویر. رو کجا گفتیم؟ بله فصل 8. تصویر همون تصویره، شما هیچ وجه تمایزی نمی‌بینید، ولی یکیش حجمش 2 مگه، یکیش حجمش مثلا 100 کیلوبایت. 100% اون 100 کیلوبایتیه راحت تره. من تصویر رو شیر کردم دوستان، تصویر رو دارید؟ بله بسیار عالی. خب دوستان دیگه هم تشریف آوردن. حالا ما این فیلماشو براتون میذاریم، نگرانش نباشید. جایی مشکلی بود در خدمتتون هستیم. خب تا اینجای کار پس یک توضیح خلاصی ما خدمتتون گفتیم. حالا
کاری که ما میخوایم در این کارگاه بکنیم، فصل دوممون میایم یک مقدار رو پایه صحبت میکنیم که گفتیم خدمتون اگر حس میکنید این پایه‌ای که ما میگیم کفایت نمیکنه، حتما برید اون فیلم ها رو نگاه بکنید. مثلا دوستانی که با مطلب آشنایی ندارن یا درس برنامه‌سازی کامپیوتر رو نگذروندن، حتما برن و اون فصل 1 و 2 رو نگاه بکنن. خب محیط مطلب محیط خاص خودشه، یک سری توضیحاتی نیاز داره که ما اگر اونها رو اینجا بگیم از اون هدفمون دور شدیم. درست؟ نمیخوایم اضافه گویی کنیم، میخوایم رو هدف خودمون متمرکز بمونیم تا جایی که میشه. اما خب دوستانی که اون پیش زمینه رو ندارن چی؟ اونها میتونن از اون فیلم ها استفاده بکنن. خب این فصل ها که مشخصه، اینو مطالعه میکنید. حالا فرمت های تصاویر چیا هستن؟ ما تصاویر با فرمت های مختلف رو داریم و هر فرمتی هم استفاده خاص خودش رو داره. عمده تصاویری که ما داریم رو میایم به 2 دسته تقسیم میکنیم. یک تصاویر وکتوری، تصاویر برداری، و یک تصاویر پیکسلی. ببینید اینجا گفتیم خدمتتون شطرنجی و حالا برداری. اینها چند نوع مختلف دارن که ببینید مثلا تصاویر برداری خوبیش اینه که شما هر چقدر زوم بکنید کیفیتشون از بین نمیره. فرمت های معروفش هم اینا های مثلا پورتاب داکیومنت فایل، مثلا AI، ESP، SVG. اما تصاویر دیگه اینا رو شما زوم بکنید کیفیتشون از بین میره. درست؟ فرمت های محبوب کدوم هستن؟ ما چند تا فرمت رو خدمتتون گفتیم، این 15 تا رو خدمتتون اشاره کردیم و عرضم به حضورتون حالا توضیحات اینها رو هم به ریز مزایا و معایبش هم خدمتتون گفتیم. این دیگه بیشتر یک جنبه خوندنی داره، یعنی ما بیایم وقت کلاس رو این بگیریم زیاد جالب نیست، اینو میتونید خودتون مطالعه بکنید، خیلی کاملتر هم هست. اما یک بحثی که هست، ما اینجا برای شما یک تمرینی در نظر گرفته بودیم تا من اینو پیدا میکنم. شما اگر سوالی دارید بفرمایید. این رو پیدا بکنیم. پیداش کنیم. خب آره، تو همون گروه من خدمتتون ارسال کردم، هم لینکش رو هم عکسش رو مجدد خدمتتون قرار میدم. فکر کنم ما یک لحظه آره خب الان به این هم میرسیم. ما یک لحظه فیلم رو پاز میکنم. خب بله خدمتتون مجدد اشاره میکنم. خب تصویر دیجیتال در واقع همون سیگنال دیجیتاله که در 2 بعده. اوکی؟ تصویر دیجیتال همون سیگنال دیجیتالیه که در 2 بعده و 2 بعدش هم دیجیتاله. ما خدمتتون اشاره کردیم، حتما این بحث رو شنیدید. DSP Digital Signal Processing و DIP، اینها جاهای زیادی با هم نقاط مشترک دارن. اما یک سری از چیزهایی که ما داریم اینه که مثلا ما اینجا دیگه فیلترینگمون فیلترینگ مکانیه، فیلترینگ زمانی نیست. اما در اینجا فیلترینگ هامون بعضیش فیلترینگ های زمانیه، یا عمده فیلترینگ هامون فیلترهای زمانیه. اینجا ما متغیر مستقلمون تیه، اینجا متغیر مستقلمون ایکسه. خواهش میکنم. برای بحث‌های نظامی های مهندس ما خدمتتون گفتیم که اون باندهای مختلفی که داریم از تصاویر پزشکی یا تصاویر نظامی یا هر تصویری که داریم، یه بخش عمده‌ایش هم تصاویر نظامی شامل میشه. مثلا قرار شما حوزه آبخیز یک منطقه رو تشخیص بدید، مثلا قرار متوجه بشید که در این منطقه چند فروند هواپیما وجود داره، این هواپیماهای نظامی کجا هستن. حالا اگر هواپیمای نظامی شما برای ما جداش کن، تعدادشو برای ما بشمار. اگر اینجا حوزه آبخیزه، خب چه معنی داره؟ اوکی، اینها رو میتونین به کامپیوتر بگید. خب گفتیم خدمتتون یک سری تصاویر اینجا، یک سری فرمت ها براتون بیان شده
و توضیحاتش هم هست. من هم اینو هم پاورپوینتشو براتون میذارم، هم پی دی افشو. پاورپوینتش برای اون دوستانی که میخوان کامل ترش بکنن، پی دی افش برای اون دوستانی که میخوان همین رو مطالعه بکنن. و حالا اگر اشکال نگارشی هم داشت لطفا به ما اطلاع بدید، چون ما این رو سریعا درست کردیم و حتما یک سری اشکالات نگارشی داره، برگرفته از سایت های اینترنتی هست. خب حالا تمرینی که شما انجام میدید چیه؟ تمرین اولتون اینه که این فرمت ها رو میخونید، این فایل هایی که گذاشتیم رو نگاه میکنید و تحقیق میکنید درباره x w d. این نام یک فرمت. تحقیق میکنید درباره این فرمت در حد یک صفحه در ورد، حالا یا پاورپوینت یا هرچی، یا پی دی اف. سعی کنید بیشتر پاورپوینت به ما ارجاع بدید که ما اون اشکالات رو بتونیم تصحیح کنیم. برای ما ارسال میکنید. این شد تمرین اول. تمرین دوم یک استفاده از DIP یا دیجیتال ایمیج پروسسینگ. ما خیلی هم خوشخط نیستیم که ما مطرح نکردیم. اوکی. یک تحقیق دیگه در حد 5 دقیقه وقتتون میگیره و این تمرین عمومیه. ما تمرین‌های عمومی رو با رنگ قرمز مشخص میکنیم، یعنی برای همه دوستان الزامی هست. بله من تو گروه هم میذارم اینو. بله شما هم لطفا داخل همون گروه بذارید تا دوستان دیگه هم نتایج تحقیقات شما رو ببینن. دوستانی که دوست دارن بیشتر کار بکنن، مثلا شما قراره تحقیق بکنید روی DIP که ما مطرح نکردیم. حالا 46 نفر حضور دارن اما چیزی که در کلاس ثبت نام کردن حدود 100 نفره. خب شاید 20 تا استفاده دیگر رو مطرح کنید. یک جوری قرار اشتراک گذاری مطالب رو انجام بدیم تا با هم دیگه یاد بگیریم. خب این هم از این بحث. ما ببینیم دیگر امروز چیزی نموند. آره حالا ما چون میخوایم عرضم به حضورتون اون دوستانی که از مطلب اطلاعات کافی ندارن هم میشه گروه تمرین از گروه اصلی جدا باشه، شلوغ نشه، هر جور شما صلاح میدونید. من میخوام یک جوری باشه که دوستان دیگه نتیجه تمرین های شما رو ببینن و شما هم ببینید و بتونید باز کنید، مطالعه کنید. ببینید شما مثلا 50 نفر برای من تمرین بفرستید، یک چیزی حدود 4 ساعت از من وقت میگیره بخوام اینا رو نگاه بکنم، ولی مشکلی نیست. ما هدفمون اون یادگیری هست. هر جور شما صلاح میدونید، در پی وی، در تلگرام، در هر جا تمرینتون رو بفرستید. شده با پرنده برای ما بفرستید. این نتیجه خیلی مهمه. خب پس من فیلم کلاس رو پاز میکنم تا حجم فیلمتون زیاد نشه، دیگه به توضیح مکررات نپردازیم.